الو. چطوری خواهر؟ خوبم زها، تو چطوری؟ با هم کاری داشتی؟ خواهر میخواستم ببینم نجیب احمد هنوز خونه است؟ نه زها جان، اون که خیلی وقتی از خونه رفته. مگه هنوز نرسیده بوتیک؟ نه خواهر، بوتیک 3 روزه بسته است. دیروزم که اصلا نیومد، امروزم نصف روزش رفته. کارا تلمبار شده. تو خبر داری که احتمالاً کجاست؟ خیلی خوب خبر دارم زها جان، ولی نمیخوام بهت بگم و تو رو نگران کنم. خب اصلا خودت بهش یه زنگ بزن. چی شده؟ چرا بهم نمیگی؟ باهاش که دعوات نشده؟ وقتی باش دعوا میکردم که مدام بهم دروغ میگفت. الان که دیگه خودش داره رو راست میگه، میخواد فهیمه رو عقد کنه. من دیگه با همچین آدم رو راستی چه دعوایی دارم؟ اینو کی گفته بهت؟ دیگه همش داره میگه زها. خواهر واسه چی اینو زودتر بهم نگفتی؟ الان گفتم دیگه. حالا میخوای چی کار کنی؟ جلوشو بگیری؟ باشه، تو نمیخواد نگران بشی زها جان. حداقل تا وقتی خودم زندم نمیذارم همچین چیزی بشه. حالا اگه بعد مرگم یه زن دیگر رو بگیره، اون دیگه فرق داره. خواهر اصلا نیازی نیست تو با نجیب دعوا کنی. این مسائل باید بسپاری به من. فقط میخوام ببینم چطور فهیمه رو عقد میکنه. تو هم خیالت راحت باشه. دردانه دخترم، این چه حالیه واسه خودت ساختی؟ آفرین، پاشو صورتتو بشور، لباستم عوض کن. تا کی میخوای ازم دلخور باشی؟ چند روزی که حتی با هم حرفم نزدی. دردانه نجیب احمد دیگه هیچ راهی باسم نذاشته. فقط تو میتونی جلوشو بگیری. من چجوری میتونم جلوشو بگیرم؟ در عرض 1 دقیقه زندگیمو میاره جلوی چشمم. من که میگم بذارین هر کاری دلش میخواد بکنه. به جای اینکه همش تو استرس باشین، بهتره یه دفعه‌ای تمومش کنیم. آفرین پسرم، خوبه، آفرین. من امیدوار بودم که تو کمکم کنی، ولی تو هم که پسر همون پدری. تازه داری بهم پیشنهاد میدی که هوامو قبول کنم، اونم هوایی که بزرگترین دشمنمه. نمیذارم همچین چیزی بشه. واسه من مهم نیست چی سرم میاد. باشه خوبه، شما جنگتون رو ادامه بدین، ولی منم وارد ماجرا نکنین. هنوزم نمیتونم کاری که با هم شده رو هضم کنم. هیچ اتفاق بدی واسه تو نیفتاده امجد. از من بپرس چی به سرم اومده. تو که آزاد شدی. اون دخترها به مامانشون رفتن. فهیمه و بابات دارن به من و زندگیمون خیانت میکنن. اگه دردانه هم بعد از ازدواج با تو رفت با یکی دیگه چی؟ اون وقت چی کار میکنی؟ مامان، دردانه که اصلا مثل خاله فهیمه نیست. تا حالا در مورد فهیمه هم با خیال راحت میگفتی اینطوری نیست. روی پیشونی کسی نوشته نشده که چطور آدمیه. وقتی ذاتشو میفهمی که دیگه خیلی دیر شده. من مادر تو هم امجد. هیچ وقت که بد تو نمیخوام پسرم. زن هر خوبی هم داشته باشه، ولی حتما باید به شوهرش وفادار باشه. شرم و حیا سرش بشه. ببین امجد، من از پس خودم برمیام، ولی نمیتونم تو رو اینطوری ناراحت ببینم. بیا حرفمو گوش کن. با دختر داییت عروسی کن. دختر خیلی خوبیه، بهت خیلی میرسه. امجد پسرم، بابات که هیچ وقت حرفای منو نمیفهمه. تو دیگه بفهم. بگو دیگه، حرف مادرتو قبول میکنی؟ مامان، فراموش کردن دردانه یکم طول میکشه. من تا اون موقع نمیتونم هیچ تصمیمی بگیرم. ببین امجد، وقتی یه زن خوشگل داشته باشی که ازت مراقبت کنه، دیگه دردانه رو هم فراموش میکنی. حرفمو قبول کن. مامان این لباسا واسه کیه؟ تو کی اومدی؟ همین الان اومدم. امتحانات چطور بودن؟
امتحانم که خیلی خوب بودن. از همه بهترم این که امروز آخرین امتحانم بود. خوبه، خدا رو شکر که امتحاناتم بالاخره تموم شدن. آخه خیلی نگرانت بودم. نگران بودم که بعد فوت مادر جان تو توی امتحانات به مشکل بر نخوره. ماما نگفتین این لباسا واسه کیان؟ اینا چند تاش واسه منه که گذاشتم بعد ازدواج بدم شماها بپوشینش. بعضیاشون هم اوناست که واسه تون کنار گذاشتم بعدم بپوشین. ولی واسه چی قبلا بهمون نگفته بودین؟ اگه قبلا میگفتم شما دوتا میذاشتین تا نو بمونن. پس چرا امروز نشون دادین؟ چون فکر میکنم الان وقتش شده که اینا بالاخره استفاده بشن. چطوری؟ همینطوری که فکر میکنم تو باید خیلی زود عروس بشی. عروسی من؟ آره، عروسی خودتو. اینو ببین. این سرویسو بابات موقع سالگرد ازدواجمون واسه خود من سفارشش داد که بندازمش، ولی من گذاشتمش واسه شما دوتا. ماشاءالله، چقدر این بهت میاد. مامان، بابا خیلی شما رو دوست داشت نه؟ اونقدر دوستم داشت که حتی نمیتونی تصورشم کنی. ما اونقدر همدیگه رو دوست داشتیم که همیشه میترسیدیم نکنه یه وقت کسی چشممون بزنه. آخرم همونی شد که میترسیدیم. یه چیزی ازتون بپرسم، شما یاد بابا نمیافتین؟ هیچ وقت پیش ما ازش حرف نمیزنین آخه، هیچ وقت چیزی ازش نمیگین. دلتون واسش تنگ نمیشه؟ واسه چی دلم واسش تنگ بشه وقتی هیچ وقت ازم دور نبوده؟ تو صورت شما دوتا صورت اونم میبینم، مخصوصا وقتی شما ها خوشحال بشیم. فقط وقتی دلم واسش تنگ میشه که شما دوتا با هم قهر میکنی یا ازم دلگیر میشین. از من ناراحت نشو. रूठी हुई मुझसे यूं मेरी जिंदगी क्यों, खोई हुई जाने कहाँ मेरी हर खुशी क्यों। امجد تو کجا رفته بودی؟ میدونی چقدر بهت زنگ زدم؟ تو حتی یه بارم جواب یکی از تماسای منو ندادی. تو میدونستی من اومدم خونتون که ببینمت، ولی تو اونجا نبودی. میدونی خاله هاجر بهم چیا گفت و با هم چی کار کرد؟ بهم بی احترامی کرد و از خونه پرتم کرد بیرون و تو هم اونجا نبودی. آخه کجا رفته بودی؟ دردانه برو توی اتاقت. واسه چی باید برم توی اتاقم؟ دیگه هر حرفی که با امجد دارین باید جلوی من بهش بگی. گلناز، دردانه رو ببر تو اتاقش. بیا بریم. بیا. به من دست نزن. من هیچ جا نمیام. امجد، تو بیا داخل. قبلا بهت گفته بودم که دیگه نباید اینجا بیای. بازم پیدات شد؟ من اومدم آخرین تلاشمو بکنم خاله.
به این امید که شما به خاطر خوشبختی من و دردانه از این لجبازیتون دست بردارین. این لج کردن نیست. خیلی فکر کردم تا اینکه این تصمیم رو گرفتم. تو 100 بار هم بیای اینجا، من اصلا نظرم رو عوض نمی کنم. باشه خاله، من دیگه پامو اینجا نمیذارم. امجد نه، لطفا این کارو با هم نکن. ببین، اگه مامانی یا حتی خاله قبول نکنن، مطمئن باش واسم هیچ فرقی نداره. من فقط میخوام با تو ازدواج کنم. ببین، حتی الان همین لحظه حاضرم باهات بیام و با هم فرار کنیم. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. امجد، لطفاً حرف کسی رو گوش نده. وقتی ما دوتا تصمیم گرفتیم با هم دیگه زندگی کنیم و خوش باشیم، دیگه قبول کردن و نکردن بقیه چه فرقی واسمون داره؟ هر کی بخواد یا نخواد به درک، ما که نباید تصمیممون رو تغییر بدیم. نه دردانه، من نمیتونم کاری کنم که باعث بدنامی مامان و بابام یا حتی خاله بشه. نمیخوام ازدواجو که یه عمل پاکه مثل یه گناه زشت مخفی کنم. امجد نه، امجد ازت خواهش میکنم نرو. امجد بیا بغلم رو. دیگه به من دست نزن. شما قاتل خوشبختی من شدی. همه ی دلخوشیامو ازم گرفتین. امجد همین الان رفت و منو ول کرد. دیگه هم دوباره بر نمیگرده پیشم. تو دیگه مادر من نیستی. نمیتونی مادرم باشی. شما دشمن منین. دیگه حتی نمیخوام قیافتونو ببینم مامان. خیلی منو اذیت کردین. تموم زندگیمو به باد دادین. دیگه نمیخوام حتی قیافتونو ببینم. هیچ وقت. نمیدونم این چه بدبختیه دیگه. هیچ کاری درست انجام نمیشه. انقدر دلمو خوش کرده بودم که بالاخره روزش رسید که هاجر و نجیب احمد میان خواستگاری تو. ولی هاجر باز به فکر خودشه. داداش نجیب احمدم که داره با فهیمه عقد میکنه. چی؟ کی اینو بهت گفته؟ خواهر هاجر خودش بهم گفت. خب این که خیلی بده مامان. عمو نجیب احمد نباید همچین کاریو میکرد. اگه میخواد کاریم بکنه هم بعد عروسی تو امجد بکنه دیگه. مگه حالا قیامت شده که اینقدر عجله داره زود ازدواج کنه؟ شما هم که مامان. مگه حرف بدی میزنم؟ بالاخره یه روز باید همه اینا پیش بیاد. حالا این حرفا رو ولش کن. بهم بگو بتو، تو شماره امجد رو داری دیگه؟ آره مامان، شاید توی گوشیم داشته باشم. ببین، به خاطر جواب ردی که فهیمه داد، امجد این روزا خیلی دلش شکسته. اگه تو باهاش حرف بزنی خیلی خوشش میاد. مامان این چه حرفیه که میزنی؟ واسه چی باید باهاش حرف بزنم؟ تو چه جور دختری هستی؟ اون پسر عمت دیگه. تو ازش هم قراره همین روزا با هم دیگه ازدواج کنی. اگه کم کم با هم حرف بزنین واسه دوتاتون خوبه، روتون به هم باز میشه. نه مامان، من همچین کاریو نمیکنم. رابطه من و امجد الان اونطوری نیست که بهش زنگ بزنم. عزیزم، حرف بزنی رابطتون عوض میشه دیگه. تو دخترای این زمونه رو نمیشناسی. تا وقتی گزینه دومی پیدا نکنن اولی رو ول نمیکنن. نه مامان، شما خودتون بگین چی بگم آخه؟ خب تماس گرفتم باید یه دلیلی داشته باشه. آره خوب حرفیه. خب بهش بگو داشتم به عمه هاجر زنگ میزدم حالشونو بپرسم. جواب ندادن، منم به تو زنگ زدم. باشه خوبه مامان، اما یکم دیگه زنگ میزنم. بذاریم بازم فکر کنم. آخه تو میخوای به چی فکر کنی؟ مامان باید فکر کنم دیگه. نمیدونم شما واسه چی نمیفهمین. اینطوری که حرف منو درست نمیفهمی.
ببین بتول، تو تک دختر منی. منم نمیخوام که تو رو بدم به هر کی که از راه رسید. آخه تو فامیلیمونم که همچین پسر خوب و اصیلی نیست که بخوای باهاش عروسی کنی. هر کی هم هست خیلی خیلی ازمون دوره. من نمیخوام تو رو از جلوی چشام دور کنم. برای همینم هست که انقدر نگران تو و آیندتم. باشه مامان، شما نگران نباشین. واسه خوشحالی شما هم که شده زنگ میزنم. آفرین. اصلا میفهمی که تو چه اشتباه بزرگی کردی؟ اون روز مادر بزرگو تنها گذاشتی رفتی خونه خاله هاجر که چی بشه؟ اگه تو اون روز خونه میموندی شاید الان مادر بزرگ زنده بود. حالا دیگه فوت مادر بزرگم میندازی گردن من؟ داری میگی من مادر بزرگو کشتم به خاطر من از این دنیا رفت؟ اینکه چه بلایی سرم اومده رو نمیتونی ببینی؟ کسی واسش مهم نیست، کسی عین خیالش هم نیست. کی گفته که من حواسم بهت نیست دردانه؟ من خودمم نمیفهمم که مامان داره چرا این کارا رو میکنه. ولی وقتی داره اینطوری میکنه خب حتما یه دلیل منطقی و محکمی داره که اونو بهمون نمیگه. حتما یه چیزی هست که ما دوتا ازش بیخبریم. من خیلی خوب میدونم که علتش چیه. تو قبول کنی یا نکنی مامان دور از چشم ما دوتا با دایی نجیب احمد عقد کرده. واسه همینم هست که اون دوتا نمیخوان من و امجد با هم دیگه ازدواج کنیم. تو واسه سوء تفاهم شده دردانه. مامان اصلا همچین کاری نمیکنه. واسه من سوء تفاهم نشده، واسه تو شده. واسه همینه که خاله هاجر با همون رفتارو کرد گلاس. آخه کدوم زنیه که میتونه ببینه و تحمل کنه که شوهرش تا نصف شب پیش یه زن دیگه باشه و باهاش وقت بگذرونه؟ آره؟ تو هیچی نمیدونی گلناز. من خودم دیدم که دایی نجیب احمد نصف شب از اتاق مامان اومد بیرون و رفت بیرون. حالا بازم بهم میگی سوء تفاهم شده؟ واسه من هیچ سوء تفاهمی نشده. هیچ سوء تفاهمی نشده گلناز. میفهمی چی دارم میگم یا نه؟ امجد، قبلا بهت گفته بودم که دیگه نباید اینجا بیای. بازم پیدات شد. این لج کردن نیست. خیلی فکر کردم تا اینکه این تصمیم رو گرفتم. تو 100 بار هم بیای اینجا من اصلا نظرم رو عوض نمی کنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو، چطوری امجد؟ شما رو میشناسم؟ تعجب کردی؟ منو نشناختی امجد؟ درسته که قبلا هیچ وقت پشت تلفن با هم حرف نزدیم ولی فامیل خیلی نزدیک که هستیم. حتم نباید اینقدر بی فکر باشه ها؟ بتول تویی؟ خدا رو شکر که بالاخره منو شناختی. اگه هم منو نمیشناختی دیگه هیچ وقت بهت زنگ نمیزدم. حالا واسه چی بهم زنگ زدی؟ همینجوری خیلی دلم میخواست با یکی حرف بزنم. خیلی فکر کردم که با کی حرف بزنم ولی باور کن هر چقدر که بیشتر فکر کردم هیچ اسمی به جز اسم تو به ذهنم نرسید. با اینکه میدونستم اولین سوالی که ازم میپرسی همینه که چرا زنگ زدم. حالا اگه ناراحتت کردم بهم بگو. از این حدی که من ناراحتم دیگه بالاتر وجود نداره. چرا؟ چی شده؟ واسه چی ناراحتی؟ بدونی خب که چی کار کنی؟ از قدیم گفتن اگه ناراحتی تو با کسی در میون بذاری ناراحتیت کمتر میشه. ببخشید بتول، من اصلا حالم خوب نیست. نمیتونم الان باهات حرف بزنم. ببخشید. نه نیازی به عذرخواهی کردن نیست. تازه من باید ازت عذرخواهی کنم که همینطوری بی دلیل بهت زنگ زدم. باشه دیگه، فعلا به کارت برس، بعداً حرف میزنیم.
شما قاتل خوشبختی من شدین. همه دلخوشیامو ازم گرفتین. امجد همین الان رفت و منو ول کرد. دیگه هم دوباره بر نمیگرده پیشم. تو دیگه نمیتونی مادرم باشی. شما دشمن منی. ای خدا، هیچ شکایتی ازت نکردم. همه این خواسته ها دوباره یه خوش قبول کردم. فقط میخوام که دخترامو از خودم نرنجونم. اگه منو ول کنم من کجا برم؟ این همه حرف رو تحمل کردم، ولی نمیتونم سارایی که تو چشم دخترام رو تحمل کنم. نمیتونم. من دارم میمیرم. ای خدا، دارم میمیرم. من باید چیکار کنم؟ دیگه تحملم تموم شده. واسه من سوء تفاهم نشده، واسه تو شده. واسه همینه که خاله هاجر با همون رفتارو کرد. گلناز، آخه کدوم زنیه که میتونه ببینه و تحمل کنه که شوهرش تا نصف شب پیش یه زن دیگه باشه و باش وقت بگذرونه؟ تو هیچی نمیتونی گلناز. من خودم دیدم که دایی نجیب احمد نصف شب از اتاق مامان اومد بیرون و از اینجا رفت. گلناز چطوری؟ خوبم. مامانت کجاست؟ تو اتاق خودشه دیگه. برید همونجا ببینیدش. ببینم حالش خوبه؟ بله خوبه، برید ببینیدش. گلناز، کی اومده؟ شما؟ کارت اصلا درست نبود نجیب احمد. نباید تو این سن و سال آبجی هاجرم و فریب میدادی. الو، ببینم پس کجا موندی زها؟ این موقع شب هنوز نیومدی خونه؟ یه کار واجب داشتم، دارم برمیگردم. چه کار واجبی داری این موقع شب؟ گوشی و قطع کن، کارم تموم شد بهت میگم. چی شده؟ همه چی که خوبه؟ آره گفتم که گوشی و قطع کن، دارم میام. چطور این حرف رو باید بهتون بزنم نجیب احمد؟ اصلا نمیدونم حرف منو درک میکنی یا نه. چرا نباید درک کنم؟ با من راحت باش. یعنی اگه چیزی نیاز داری، چیزی میخوای، خب به خودم بگو. نه ما چیزی نیاز نداریم. پس آخه موضوع چیه؟ موضوع اینه که گلناز و دردانه کم کم دارن به هم مشکوک میشن. از وقتی قضیه دردانه و امجد اونجوری تموم شده معلوم نیست در مورد من چه فکرایی میکنن. توی چشمشون همیشه یه سوال عجیبی دیده میشه. سوال یا سوالایی که من هیچ جوابی براشون ندارم. ببین نجیب احمد، یه وقت از حرفم داره حد نشی، ولی لطفاً دیگه اینجا نیا. چرا؟ آخه چی میخوای بگی؟ چطوری بهتون بگم؟ خب دخترم دارم ازن دور میشن، فکر میکنن که حالا فهمیدم تو میخوای ازدواج کنی.
منم همینطور. اینطوری بعدش کسی اعتراضی به رفت آمدم نمیکنه. نجیب، این کار غیر ممکنه. من اصلا نمیتونم این کارو بکنم. واسه چی نمیتونی؟ واسه چی آخه؟ واسه چی؟ چند بار باید بهت بگم فهیمه؟ تو مگه میتونی مسئولیت 2 دختر جوانو به تنهایی به عهده بگیری؟ قبلا خب مادر بزرگت بود. اونا رو تنها میذاشتی خونه و میرفتی. حالا چطوری این کارو میکنی؟ چطوری میخوای تنهاشون بذاری؟ میدونی واسه اینکه دختراتو شوهر بدی چه کارایی باید بکنی؟ چطوری تنهایی از پس اون دخترها برمیای؟ بگو. بخوای یا نخوای تو به یه شریک زندگی نیاز داری. یه شریکی که همیشه مسئولیت تو قبول کنه و پیشت باشه و به 2 دخترات عشق یه پدر رو بده تا با عزت و بزرگی با احترام تمام از این خونه برن سر زندگیشون. تو که تا حالا خودت هم از کل خوشی‌ها محروم کردی، ولی با 2 دخترات چی؟ نمیتونی این کارو بکنی. فقط واسه این میخوام باهات ازدواج کنم که دلم واسط میسوزه. حتی من عاشق تو شدم. همیشه ازت خوشم میومد. این همه سال من منتظرت بودم. این الکی نیست. زندگی که فقط گذروندن تلخی و غم و غصه ها نیست فهیمه. ببین تصمیم تو، فقط یه تصمیم تو میتونه این خونه رو براتون گلستون کنه. من دیروز خیلی واضح به هاجر گفتم که میخوام فهیمه رو عقد کنم. تو هم حتما به دخترات بگو. دیگه واسه من گذشتن از این تصمیم یه جورایی غیر ممکنه. تمام عمر باید ذلت بکشم. واسه همین تو هم تصمیم تو بگیر. 1-2 روز دیگه هم یه عقد میارم اینجا. همینجا عقد میکنیم. هرچی که بشه بذار بشه. فردا پس فردا میام دنبالت. با هم دیگه میریم خرید. هرچی میخوای واسه خودت و واسه دخترات بخر. به جز اونم هر چیز دیگه ای که خواستی به خودم بگو. من دیگه میرم. फिर कुछ ना रहा क्यों हम अगले मिले ऐ मेरे खुदा बता मुझे है गिर रहे ये आंसू कैसे रुके खुदाया बस में मेरे नहीं है
ها چیه؟ چی شده؟ کاری داری؟ آره داداش، من میخواستم باهات حرف بزنم. باشه بگو. داداش من نمیدونم مامان چه شده. اصلا حس میکنم که قسم خورده تا منو هر جوری که شده بده به امجد عمه هاجر. تو لطفاً باهاش حرف بزن. اگه امجد نمیخواد با من ازدواج کنه، خب واسه چی میخوان به زور منو وبال گردنش کنن؟ بتون، مامان هر چیزی که میگه به خاطر خودت داره میگه، پس واسه همین نمیخواد دیگه ناراحت باشی. ولی داداش، یه آدم خودش نمیخواد با من ازدواج کنه. اگه مجبورش کنن و ازدواج با منو قبول کنه، تو خودت فکر کن تا کی میتونه منو تحمل کنه؟ بالاخره یه روزی از شر من خلاص میشه، پرتم میکنه بیرون. بسه همه ی حرفاتو هم شنیدم، هم درست فهمیدم. واسه چه اینقدر نگرانی؟ ما هستیم که به این چیزا فکر کنیم. هیچ تصمیم اجتماعی واسه تو نمیگیریم، فهمیدی؟ تو چشم و چراغ مایی. هممونم خوشحالی تو میخوایم. هر تصمیمی که بگیریم فکر شده و حساب شده است. تو نمیخواد اینقدر فکر کنی، باشه؟ حالا برو تو اتاقت استراحت کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو. سلام، چطوری فهیمه؟ من خوبم. باشه، ببین، پاشو الان بیا سالنم. یه کار خیلی خوب واسط سراغ دارم. پول خیلی زیادی گیرت میاد، حتی پول خیلی زیادی که باهاش دیگه تموم مشکلات زندگی تموم میشن. چه کاری واسم پیدا کردین خانم؟ تو که گفته بودی هر کاری میکنی، نه؟ دیگه چرا همچین سوالی ازم میپرسی؟ بله یادمه گفتم، اما بازم ببین، تو میای اینجا پیشم عزیزم، منم حسابی واسط میگم. داری میای دیگه، یا برم به یکی دیگه بگم؟ نه، دارم میام. خوبه، بعدم وقت تو هدر نده. هر چه زودتر بیای اینجا بهتره. گلناز، دخترم یه کاری دارم، میرم بیرون. هر کی اومد درو باز نکن. من واقعا واسش نگرانم. به هیچ وجه نذاره اون از خونه بره بیرون باشه تا من برگردم. تو منظور منو که میفهمی؟ بله. حالا اون کجا دارین میرین؟ منظورم اینه که دارین سر کار جدید میرین؟ آره، چند روز پیش حرف زده بودیم، ولی امروز به هم زنگ زدن گفتم بیا. باشه. گلناز، دخترم حالت خوبه؟ انگار پریشونه. نه مامان، حالم خوبه. شما برین. چرا ساکت شدی نجیب احمد؟ برا منم یه شعر بخون. الان عجله دارم، بعداً میخونم. بعداً چیه؟ صبح زود که میزنی از خونه بیرون، شبم که دیر وقت برمیگردی. این روزا سرت کجا گرمه؟ به منم بگو بدونم. بوتیکم که نمیری، اونجام که نیستی. تو کدوم آسمونا میچرخی نجیب احمد؟ خودت به زودی میفهمی.
فقط یه چند روزی صبر کن. نجیب احمد، همه پلوی پشت سر تو خراب نکن. تو نگران نباش هاجر. این دفعه فرصتی واسه افتادن نیست. با همین حرفات قبلا هم واسه خیانتت برنامه ریختی نجیب احمد، ولی یادته؟ با صورت خوردی زمین. بعدم تا چند روز تو همین اتاق زیر پتو چنبرک زده بودی. با مزگیش این بود که داشتی از دست همونی که بهش خیانت کردی قاشق قاشق سوپ میخوردی. الانم دیگه حواستو جمع کن نجیب احمد. لازم نیست که هر دفعه با سر بیفتی زمین و نتونی دوباره از جات بلند شی. بین قبلا و الان خیلی فرقه هاجر. فرقش فقط اینه که نجیب احمد قبلا موهات سفید بود و حالا داری رنگشون میکنی. خیلی خوبه. هاجر پروین هنوز اونقدر ضعیف نشده که حق یکی دیگر رو نذاره کف دستش. کی حق تو رو کف دستت میذاره؟ هیچ کسی از دستت ناراحت نیست. الکی خودتو ناراحت نکن، فهمیدی؟ نجیب احمد، وسط برنامه هات یادت رفته که یه پسر جوونم داری؟ چند روز خودشو تو اتاق حبس کرده و هیچی نمیخوره. حواست به من نیست، یکم به فکر اون باش. جواب رد فهیمه حسابی حالشو بد کرده. ببین نجیب احمد، تو میخوای زن دوم تو بگیری؟ آره؟ خب برو بگیر. من هر چقدر میتونستم جلوتو گرفتم. اگه این همه سال نتونستی وفادار بمونی، دیگه هم نمیتونی. من که دیگه کنار کشیدم نجیب احمد. چه با فهیمه عروسی کنی چه یکی دیگه، واسم فرقی نداره. فقط پسرمو از عذاب کشیدن نجات بده نجیب احمد. مامان! این لباس، این آرایشا، این لباس انگار خیلی گرونه. از کجا این آوردیش؟ شما که رفته بودین سر کار مامان، واسه این کار رفته بودین. اینا رو از کجا آوردین مامان؟ मालूम ना था तुम यूं मिलोगे, कितने सहेंगे सितम, आंसू बहेंगे, सांसें थमेंगे, कैसे छुपेंगे हम. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.